سلام، من فرنازم و امروز قراره داستان هیچ‌هایکمون از آنکارا تا اولودنیز واسهتون تعریف کنم. برای این کار باید خودمون به خروجی شهر میرسوندیم. ساعت هم 10 صبح بود. دیدیم مترو منطقه ترین راهه و رفتیم ایستگاه مترو. ساعت 11:30 ما رسیدیم ایستگاه مترو هیچ کردیم. آقای گفتش که کردیت کارت داریم تا الان رسیدیم به تقریبا جاده خروجی شهر که بریم ادامه حالا باید میرفتیم اون سمت اتوبان. رو نقشه نگاه کردیم و دیدیم یکم جلوتر پله هست که بریم روی پل. ماشینا خیلی سرعت داشتن و امیدوار بودم ماشین زود گیرمون بیاد و برای این کار مجبور شدیم یکم پیاده بریم تا یه لوکیشن بهتری پیدا کنیم که ماشین بتونه برامون نگه داره. و راستش خیلی هم واسه پیدا کردن ماشین تلاش نکردیم، چون ترمز کردن واقعا برای ماشینا سخت بود. تا اینکه اولین ماشین خودش وایستاد، یه مرد متشخص، و سوار شدیم. اما فقط حدود 30 کیلومتر میتونستیم باهاش بریم، ولی هر چقدر جلوتر میرفتیم از شهر خارج میشدیم برای ما بهتر بود. و بعدش ماشین دوم سوار شدیم. اون هم ما رو خیلی جلو نبرد و ما بعد از سوار شدن 2 ماشین هنوز حدود 60 کیلومتر جلو رفته بودیم. یعنی تا اون 700 کیلومتر هنوز فاصله خیلی زیادی مونده بود و ما عملاً تازه اول مسیر بودیم و ساعت هم 1 ظهر بود. با خودمون فکر کردیم اگر قرار باشه همینطوری پیش بره، رسیدن به اولودنیز خیلی طول می‌کشه. اینک ما هنوز پلاسلی هست 2 ماشین سوار شدیم. ساعت 1 اینم تابلو پلاستیک تمام شده. 2 کوهنورد اومدیم، اونا فردا می‌خواستن شروع کنن همین مسیر پیمایشو و دیگه ما بریم برای ادامه. خب 25 می 2026 ما صبح از سیواس حرکت کردیم، با قطار تندرو اومدیم آنکارا. بعدش آنکارا هم با یه ماشین اومدیم از شهر خارج شدیم، بین راه سوار یه ماشین دیگه شدیم، نورد بودن و ما رو رسوندن تا پولاتلی. الان داریم میریم شل، بعدش هم بریم ادامه مسیر. 7 ساعت تقریبا داریم تا اولودنیز مقصدمون میخواد باشه امروز. اگه برسیم که احتمالا نرسیم، بستگی داره به شانسمون. بریم ببینیم چی میشه دیگه. تا اینکه یه ماشین برامون وایستاد. رانندش یه خانم بود و اسمش دلربا بود. تنها بود و انگلیسی هم بلد نبود. قبل از اینکه سوار بشیم زنگ زد به شوهرش و اون به ما گفت که قراره بره بورسا و ما تا سیویر حصار یعنی حدود 70 کیلومتر جلوتر میتونیم باهاش بریم و ما هم سوار شدیم. اولش با گوگل ترنسلیت یکم صحبت کردیم. همه چیز کاملا اوکی بود تا اینکه چند دقیقه بعد یه چیزی gofت که واقعا شوکه شدم. گفت تا اولودنیز میرسونمتون. Sizi Ölüdeniz'e kadar götüreceğim. Benim de o tarafta işim vardı. Sonra Bursa'ya geçeceğim. یعنی میخواست خلاف مسیرش بره و با اختلاف 1100 کیلومتر. اول فکر کردم شاید درست متوجه نشدم، چون اصلاً منطقی به نظر نمیرسید. ولی وقتی دوباره پرسیدم فهمیدم منظورش دقیقاً همینه. میگفت خدا منو سر راه شما قرار داده که بهتون خدمت کنم. اینجا دیگه واقعاً برام سوال شد که چرا باید این همه راهشو دور کنه و طبیعتاً یکم نگران شدم و با لیلی شوخی میکردیم و میگفتیم حتما کلیه‌هامونو میخواد. برای همین با گوگل ترنسلیت مکالمه‌هاش رو با بقیه گوش دادم و متوجه شدم واقعاً آدم خوبیه و احتمالاً قصدش کمکه و هیچ توقع پولی هم از ما نداشت.
و چون دوست ایرانی هم داشت که توی شهر زندگی میکردن، آهنگ ایرانی هم گوش میداد و برامون آهنگ ایرانی گذاشت. راستی برای یه مسافت کوتاهی یه آقایی که اونم درخواست سوار شدن داشت رو سوار کرد و من رفتم عقب نشستم. دیگه کل مسیر عقب بودم چون حس کردم دوست داره تنهایی خودشو داشته باشه. و یکم بعدش یه جا وایستاد، متوجه شدیم برای ناهار وایستاده. حتی ما رو برای ناهار هم دعوت کرد و نذاشت ما مهمونش کنیم. مسیری که قرار بود با چندین ماشین و 1000 تا بالا پایین کردن کوله هامون طی بشه، داشت به شکل کاملا غیر منتظره پیش میرفت. چیزی که با تمام وجود درکش کردم این بود که گاهی آدم‌ها از مقصدمون مهمتر میشن. ما برای رسیدن به اورودنیز راه افتاده بودیم و خودمون رو انداخته بودیم تو جاده، ولی در مسیر آدم‌هایی رو دیدیم که باعث شدن خود مسیر تبدیل به خاطره‌ای بشه که هیچ وقت فراموشش نکنیم. ما اولین بار بود داشتیم این جاده رو میرفتیم و یه چیز جالب بهتون بگم از حس و حالم این بود که گفتم ما خیلی خوششانسیم، چون هر چقدر توی مسیر پیش میرفتیم میگفتم اگر دلربا نبود ما عمرن میتونستیم یک روزه خودمون رو به اولودنیز برسونیم، چون یه قسمتایی از روستاهای کوچیک رد میشدیم و در کل واقعا جاده های پر رفت آمدی نبودن. و اینم بگم که با وجود اینکه از نیت دلربا مطمئن شده بودیم، در طول مسیر من مرتب حواسم به نقشه و مسیری که میرفتیم بود. بالاخره احتیاط شرط عقله. ولی هنوزم برام سواله که چطور میشه یه آدم اینقدر با 2 تا غریبه مهربون باشه، چون جالبه بهتون بگم که در طول مسیر مکالمه خاصی هم نداشتیم چون انگلیسی بلد نبود. برای شبمون یه کمپسایت پیدا کرده بودیم و نزدیکای اولودنیز که شدیم روی نقشه چک میکردم که هر وقت خواست از مسیری که میخواستیم به این فاصله بگیره بهش بگیم و به شکل خیلی عجیبی بدون هیچ هماهنگی ما رو دقیقاً برد نزدیک همون آدرس و بعد وایستاد و گفت رسیدیم. ما ساعت 10 شب اولودنیز بودیم و حتی عجیبتر این که دلربا خودش نموند و رفت که بره سمت بورسا و ما بعد از 14 ساعت تو راه بودن کمپ زدیم که فرداش برای شروع پیمایش لیکین وی آماده بشیم. و اگر برای هزینه کمپ سایت هم براتون سواله، ما برای یک چادر نفری 500 لیر دادیم. ممنون که تا آخر همراه بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین لایک و کامنت یادتون نره. تو ویدیوهای بعدی از مسیر لیکین وی براتون میگم. اگر دوست داشتین فالو کنین تا با هم سفر بشیم.